таҳаввулоти ин соатаи тоҷикистону ҷаҳонро шумо мустақиман дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз ин соат рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. салом, имрӯз душанбе 7 сентябри 2020 сол аст. аз 7 сентябр хориҷиён дар Русия метавонанд шаҳрвандони хориҷии дигарро дар манзилҳои худ сабти ном кунанд. қонуни дахлдор дар портали расмии иттилоотии ҳуқуқӣ нашр шудааст. хабар медиҳад РБК. қаблан хориҷиён ҳақ доштанд танҳо дар манзилҳои худ сабти ном шаванд. барои мутахассисони баландихтисос истисно пешбинӣ шуда буд. онҳо иҷоза доштанд ки хишовандони наздикашонро дар манзили истиқомати худ ба қайд гиранд. акнун хориҷиён ё шахсони бешаҳрвандӣ ки дар Русия дорои манзили истиқоматианд метавонанд дигар нафарони хориҷиро дар манзилҳои худ сабти номӣ расмӣ кунанд. طبق تغییرات وارد شده به قانونگذاری مهاجرت روسیه از این به بعد صاحب ملک خارجی باید درباره تشریف شخصی می آمده و ثبت نام شونده در دوام 7 روز کاری از روز تشریف مقامات کارهای داخلی را به طور رسمی آگاه کند. استثنا حالت‌هایی می باشد که شهروند خارجی در مهمانخانه، استراحتگاه، مؤسسه طبی یا تشکیلات خدمت اجتماعی برای اشخاص بدون جای معین قرار داشتند در اساس نوبتداری کار میکنند یا جزای مأموری را در مؤسسه‌های مخصوص ادا میکنند. این قاعده نسبت خارجیانی که اشتراکچیان برنامه‌های دولتی کمک به مهاجرت اختیاری هموطنان برون مرزی و اعضای عائله آنها به روسیه میباشند دخل ندارد. به آنها اجازه داده شده است که 3 روز از روز آمدنشان در جایهای بود و باششان خود را ثبت رسمی کنند. ادامه خبرها. کارمندان پلیس مسکو یکجایی با نیروهای مخصوص گواردیای روسیه هنگام گذراندن چاره‌بینی‌های پروفیلاکتیکی فعالیت غیرقانونی مهنتی 2 شهروند خارجی را در قلمرو روسیه معین کردند. در این باره به خبرنگاران از خدمات مطبوعات مقامات گواردیای روسیه در مسکو خبر دادند. کارمندان مقامات حفظ حقوق میدان‌های ساختمان را در نزدیکی ایستگاه راه آهن کوبینکای مسکو تفتیش کردند که در آنجا ده‌ها مهاجران مهنتی خصوصا زادگان آسیای میانه فعالیت کاری می‌کنند. هنگام سنجش نوبتی کارمندان پلیس در این منطقه معین گردیده است که دو مهاجر مهنتی برخلاف قانونگذاری مهنتی در حدود مرزی و مأموری فدراسیون روسیه به فعالیت کاری مشغول بودند. اماموران با قانون شکنی مهاجرت برای تفتیشات علاوگی به ریاست پلیس منطقه برده شدند. نسبت به شهروندان خارجی سندهای حقوق ویرانکنی مأموری مطابق ماده 18 کسر 10 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری فدراسیون روسیه ترتیب داده شدند. شما نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی خبرهای روز را مستقیما روی موج رادیوی مهاجر میشنوید. هواپیمای شرکت هوانوردی SF که در مسیر نوسیبیرسک یاکوتسک پرواز انجام میداد بنا به بد شدن وضع سلامتی یک مسافر در شهر براتسک نشست اضطراری انجام داد. حادثه روز 6 سپتامبر به وقوع آمده است. در این باره سناتور از ولایت ارنبورگ یلنا افاناسیوا که در هواپیمای مذکور قرار داشت خبر داده است. سبب این نشست اضطراری در بد شدن وضع سلامتی یکی از مسافران گفته می شود. هنگام پرواز یکی از مسافران شهروند جمهوری تاجیکستان خود را بد احساس کرده است. هیئت سرنشینان طیاره قرار کردند که طیاره را به طور اضطراری فرود آورند. متاسفانه زن پیش از به زمین فرود آمدن طیاره فوت کرده است. می‌نویسد خبرگزاری babar24.com. گفته می شود که در فرودگاه براتسک علاقه گروه طبیبان حاضر به کمک بودند اما آنها هنگام از نظر گذرانی مسافر مرگ او را معاینه نمودند. در این زمان جسد زن را علاقه شوهرش گرفته است اطلاع گردیده است در خبر. شما خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیوی مهاجر میشنوید و از روسیه به دوشنبه میرویم. تغییرات در پرواز چارتری شرکت هواپیمایی سامونی را از دوشنبه به مینسک. قبلا گفته شده بود که پرواز مخصوص سنه 9 سپتامبر سال جاری انجام داده می شود. حالا باشد شرکت مذکور با نشر یک آگاهی نامه سنه پرواز را روز 10 سپتامبر در مسیر دوشنبه مینسک دوشنبه میگوید.
شهروندان جمهوری تاجیکستان از جمله دانشجویانی که در دانشگاه‌های بلاروس و اوکراین تحصیل می‌کنند، همچنین شهروندان کشورهای خارجی که حاجت‌های ضروری برای ورود ترانزیتی به قلمرو جمهوری بلاروس را دارند، امکان پیدا کردند که از پرواز چرتری دوشنبه مینسک استفاده برند. آمده است در پیام شرکت هوانوردی در صفحه فیسبوک. وقت پرواز از دوشنبه 3:00 به وقت محلی و وقت فرود در مینسک ساعت 7:30 به وقت محلی گفته می شود. برای پرواز بازگشت از مینسک و دوشنبه باشد، شهروندان جمهوری تاجیکستان می توانند برای ثبت نام در نمایندگی‌های دیپلماتی جمهوری تاجیکستان در جمهوری‌های بلاروس و اوکراین مراجعه کنند. در تاجیکستان میمونیم و خبرها را مستقیما ادامه میدهیم. جمهوری تاجیکستان صادرات نیروی برق به افغانستان همسایه را که قبلا به دلیل کم شدن سطح آب کاهش داده بود از نو میگیرد. گزارش میدهد خبرگزاری اوستا. همینطور به گفته کاتب مطبوعات شرکت هلدینگی برق تاجیک ناظر جان یادگاری، از بس که سطح آب در آب انبار نورک به حد اکثر رسیده است، تصمیم گرفته شده است که انتقال نیروی برق به افغانستان از سر گرفته شود. گفته می شود که هر روز به افغانستان تقریباً 1.3 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق صادر می شود. در همین حال هر روز تا قطع شدن صادرات برق به کشور همسایه تا 8 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق ارسال کرده می شود. قید می گردد که صادرات برق می تواند وابسته به شرایط باد و هوا زیاد کرده شود. طبق معلومات شرکت هلدینگی انرژی در 6 ماه به افغانستان 546 میلیون کیلووات ساعت و به ازبکستان 358 3 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق صادر گردیده است. یادآور می‌شویم که چند پیش صادرات نیروی برق به افغانستان و ازبکستان به دلیل کم شدن آب در رودخانه‌های تاجیکستان، از جمله کاهش جریان آب در رودخانه وخش، تقسیمات شبکه‌های نیروی انرژی به افغانستان موقتاً قسماً قطع شد. پس از آن شرکت برق تاجیک روز 2 سپتامبر خبر داد که آب در آب انبار نورک به حد نهایی رسیده است. معلوم شد که در فصل تیر ماه زمستان در جمهوری یگان لیمیت انرژی پیش بینی نمی‌گردد. ادامه خبرها از دوشنبه به مینسک می رویم. عضو شورای هماهنگسازی اپوزیسیون بلاروس ماریا کالسنیکووا را شخصانی نامعلوم در تن لباس ملکی و نقاب در مرکز مینسک را بودند. روز دوشنبه 7 اوگوست پورتال توت.بای با استناد به شهادتنامه شهادت شاهدان در این باره می‌نویسد. در گفته دختر که شاهد حادثه بوده است، واقعه تقریبا ساعت 2:05 به وقت مسکو در نزدیکی آثارخانه صنعت ملی رخ داده است. شاهد حادثه را بردن ماریا کالسنیکووا را دیده است ولی جرئت نکرده است که صحنه حادثه را ثبت کند. خبر ریاء نوستی با استناد به خدمات مطبوعات ریاست کارهای داخلی کمیته اجرایی شهر مینسک می‌نویسد پلیس مینسک معلومات نشر شده در خصوص برآورده شدن ماریا کالسنیکووا را تحقیق می‌کند. در نوبت خود عضو شورای هماهنگسازی اپوزیسیون ماکسیم زناک با اینترفاکس گفته است که بجز ماریا کالسنیکووا، آنتون تراتنیکوف و کاتب اجرایی ایوان کرافسوف مشورت را قطع کردند. تأسیس شورای هماهنگساز برای انتقال مسئولیت‌آمیز قدرت در بلاروس با تشبث نامزد سابق پرزیدنت سویتلانا تیخانووسکایا آغاز یافت و نتیجه‌های انتخابات پرزیدنتی را که کمیسیون مرکزی انتخابات این کشور اعلام کرد اعتراف نکرد که موافقان الکساندر لوکاشنکو پیروز شده است. شما تحصیل خبرهای مهمترین این ساعت تاجیکستان و جهان را مستقیما شنیدید. انتظار باشید در ساعت‌های بعدی ما شما را با تحولات تازه تاجیکستان و جهان آشنا خواهیم ساخت. سلامت باشید.